کریسمس و تعطیلات سال نو همیشه موجب خوشحالی بوده و معمولاً افراد جامعه در تمامی سنین از این تعطیلات لذت میبرند. اما داستان‌ها و افسانه‌های زیادی در گوشه و کنار جهان از تعطیلات کریسمس وجود داره که بعضی‌هاشون واقعاً عجیب و ترسناکن. در این قسمت از رادیو مونولوگ به 3 داستان واقعی اما ترسناک از شب کریسمس میپردازیم. داستان اول، چراغ‌های کریسمس. داستان برمیگرده به 8 سالگی من. جزئیات این داستان رو زیاد یادم نمیاد چون تقریباً به 20 سال پیش برمیگرده. اما این اواخر در موردش از مادرم سوال کردم و اون به هم کمک کرد تا بعضی از قسمت‌هایی که فراموش کردم رو به یاد بیارم. چند روز به کریسمس مونده بود. مادرم داشت من و خواهر بزرگترم رو آماده می‌کرد تا با هم به فروشگاه بریم و برای شب کریسمس وسایل مورد نیاز و هدیه بخریم. فکر می‌کنم ساعت حدود 7 بعد از ظهر بود و هوا تاریک شده بود. من هیچ وقت حوصله خرید رو نداشتم و دوست داشتم تو خونه بمونم. اما به خاطر سن و سال کمم مادرم اجازه این کار رو نمیداد. به فروشگاه رسیدیم و من بعد از 15 دقیقه حوصله‌ام سر رفت. دست مادرم رو رها کردم و به بخش اسباب بازی‌های فروشگاه رفتم. بین طبقات دنبال اسباب بازی دوست داشتنی خودم میگشتم که یهو نورهای قشنگی در بیرون از فروشگاه نظرم رو جلب کرد. نزدیک شیشه فروشگاه شدم تا بهتر بتونم بیرون رو ببینم. خیلی از بوته‌ها و درخت‌های خیابون با چراغ‌های کریسمس پوشیده شده بود و این نورها بود که برای من خیلی زیبا به نظر می رسید. دوست داشتم به اونا نزدیک شم و حواسم کامل به سمت بیرون فروشگاه بود و از مادرم دور شده بودم. من از خروجی بیرون رفتم و خودم رو به چراغ‌های روی درخت‌های کنار خیابون رسوندم. چراغ‌های رنگارنگ کریسمس واقعاً من رو هیجان زده کرده بود. ناگهان از پشت سرم صدایی شنیدم که گفت سلام کوچولو. من برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. مرد میانسالی رو دیدم با لباس بابا نوئل که خیلی هم کثیف بود. قد بلندی داشت و ریش مصنوعیش تا زیر چونش اومده بود. ترسیده بودم و میخواستم به سمت فروشگاه برگردم که یهو اون آقا گفت انگار از چراغ‌های کریسمس خیلی خوشت میاد. من در خونم که توی خیابون کناریه یک درخت بزرگ کریسمس دارم که روی هر شاخه اون 10 چراغ رنگی زیبا نصب کردم. دوست داری ببینی؟ دستت رو به من بده تا بریم و بهت نشون بدم. من از این پیشنهاد خیلی هیجان زده شده بودم و واقعا دوست داشتم همچین درختی رو ببینم. دست مرد رو گرفتم و چند قدم باهاش حرکت کردم که ناگهان صدای در فروشگاه رو شنیدم که باز شد و بعد صدای جیغ بلندی که تمام خیابون رو فرا گرفت. اون صدای جیغ مادرم بود. بلافاصله احساس کردم که دست مرد از دستم جدا شد. برگشتم و نگاه کردم دیدم که مرد به سرعت داره به سمت کوچه پس کوچه ها فرار میکنه و یهو غیبش زد. مادرم بدون اینکه حرفی بزنه منو بغل کرد و به داخل فروشگاه برد و با استرس به من زل زده بود و چشمهاش پر از اشک شده بود. سالها بعد متوجه شدم که چه خطری از بیخ گوشم رد شده. در اون سالها کودکان گمشده زیادی در اون منطقه گزارش شده بود. چند روز بعد جسد اون کودکان رو در گوشه و کنار شهر و جنگل‌ها پیدا می‌کردن. پلیس این قتل‌ها رو به قاچاقچیان اعضای بدن نسبت داده بود و گفته بود که اجساد بدون اعضای بدنشون پیدا میشن. هنوز گهگاهی به اون شب فکر میکنم که اگر مادرم 2 دقیقه دیرتر متوجه غیبت من شده بود، من الان زنده نبودم. داستان دوم، زیرزمین تاریک. همیشه شب کریسمس مهمان داشتیم. عموها و پسر عموهام به همراه پدر بزرگ و مادر بزرگم هر سال شب سال نو رو با ما میگذروندن. من در اون کریسمس 12 سال سن داشتم. مامانم مثل همیشه در شب سال نو اردک درست میکرد. امسال اون به کمک من نیاز داشت. چون پدرم سرما خورده بود و سعی میکرد به خوراکی ها دست نزنه و از فاصله نزدیک هم با کسی حرف نمیزد. من با 2 از پسرعموهام صمیمیتر بودم و با هم وقت میگذروندیم. همونطور که گفتم اون شب مادرم به کمکم نیاز داشت. وقتی پسرعموهام اومدن من از کار کردن تفره رفتم و پیش پسرعموهام نشستم.
اونها یک بازی جدید پلی استیشن آورده بودن و گفتن که بریم طبقه بالا و بازی کنیم. ما به طبقه بالا رفتیم و مشغول بازی شدیم، اما در عرض چند دقیقه مادرم با عصبانیت من رو صدا زد. من چاره‌ای نداشتم. بازی رو نیمه کاره رها کردم و به آشپزخونه برگشتم. وقتی شام حاضر شد میز رو چیدیم و همه سر سفره حاضر شدن. مادرم گفت که نوشیدنی رو فراموش کرده و باید برم و از زیر زمین چند تا نوشیدنی بیارم. من به سمت پله‌های زیر زمین رفتم و در زیر زمین رو باز کردم. زیر زمین خونه ما یک در به حیاط خلوت داشت و یک در هم به سمت پذیرایی. در لحظه‌ای که وارد زیر زمین شدم توجهم به گوشه یکی از مبل‌ها جلب شد. انگار چیزی زیر پتو داشت تکون می‌خورد. در همون لحظه قایم شدم و فکر کردم که یکی از پسرعموهام که سعی داره من رو بترسونه. دوباره که نگاه کردم دیدم ایستاده. چون پتو رو روی سرش انداخته بود نمیتونستم تشخیص بدم که کیه. یهو چراغ خاموش شد و صدای بسته شدن در زیر زمین رو شنیدم. اسم پسرعموهامو فریاد زدم و گفتم کافیه، میدونم شمایید، زود باشید چراغ رو روشن کنید. صدای خنده پسرعموهام رو از بالای پله‌ها شنیدم. اما پس این کی بود که زیر پتو قایم شده بود؟ به معنای واقعی ترسیده بودم. احساس کردم داره به سمت من میاد. من سعی کردم که فرار کنم که ناگهان از پشت گردن من رو گرفت. دستش زمخت و بزرگ بود. اینجا بود که فهمیدم قضیه شوخی نیست. با تمام نیرویی که داشتم فریاد زدم و کمک خواستم. اون منو رها کرد و به سمت در حیاط خلوت پا به فرار گذاشت. پدر و مادرم و مهمانها هراسون به سمت من اومدن. مادرم منو بغل کرده بود و صدای تپش قلب خودم رو میشنیدم. بدنم از ترس میلرزید. عمو و پدرم سریع به سمت حیاط خلوت رفتن ولی کسی رو پیدا نکردن. با پلیس تماس گرفتن و اونها خونه به خونه دنبال مرد غریبه میگشتن. چند روز بعد گزارش پلیس به در خونمون ارسال شد. اونها گفتن که احتمالاً اون یک بیخانمان بوده که از سرما در زیر زمین خونه ما پناه گرفته بوده. پلیس تعداد زیادی از این گزارش رو در اون روزها دریافت کرده بود، اما موفق به دستگیری کسی نشده بود. پسر عموهام قصد شوخی با من داشتن، به همین خاطر در رو بسته بودن و چراغ رو خاموش کردن. اما واضح بود که بقیه داستان بخشی از برنامه اونها نبود. خانواده من از اون شب درس گرفتن که تمام ورودهای خونه رو قفل کنن. ولی بابت این درسی که گرفتن من هزینه هولناکی پرداخت کردم. داستان سوم، مرد غریبه. شب کریسمس 2021 بود که من به ورمونت رفتم تا برای تعطیلات با خانوادم باشم. وقتی به خونه رسیدم، برادر بزرگترم و همسرش، پدر و مادرم، عمه و عمویم اونجا بودن. خانه پدری من به اندازه بزرگه که برای همه ما جا بود. سنت خانوادگی ما از این قرار بود که شب کریسمس همه دور هم جمع می شدیم و بعد از شام فیلم تماشا می کردیم. بعد از فیلم نوشیدنی می خوردیم و کارت بازی می کردیم. ساعت از نیمه شب گذشته بود که همه به اتاقهای خواب خودشون رفتن. من دوست داشتم کنار شومینه و درخت کریسمس در اتاق پذیرایی بخوابم. تلویزیون رو خاموش کردم و دراز کشیدم و آروم خوابم برد. خواب عجیبی دیدم که خیلی واقعی به نظر می رسید. همه سر میز شام بودیم، حتی پدر بزرگ و مادر بزرگم که سالها پیش مرده بودن. خاله و مادرم در حال گفتگو بودن و عموها و پسر عموهام در حال کارت بازی بودن. ناگهان سکوتی سنگین رویای من رو فرا گرفت و مادر بزرگم به من نگاه کرد و با صدای خیلی جدی به من گفت کسی توی خونه است. همون لحظه من از خواب پریدم و احساس بدی داشتم. استرس تمام وجودم رو گرفته بود. به شومینه نگاه کردم، کاملا خاموش شده بود. میخواستم روشنش کنم که احساس کردم از سمت آشپزخونه که در مجاورت اتاق پذیرایی صدای راه رفتن میاد. بلند شدم و صدا زدم کی اونجاست؟ صدای راه رفتن به دویدن تبدیل شد و بعد صدای بسته شدن در پشتی رو شنیدم. شروع به فریاد زدن کردم که خانواده رو بیدار کنم. همه از اتاقاشون به سمت من اومدن و دور من جمع شدن. اول فکر کردم که خواب دیدم، ولی من مطمئن بودم که کسی داخل خونه بوده. من و عمو و برادرم کاپشن و کفش پوشیدیم و از در پشتی بیرون رفتیم. اونجا بود که برادر و عموم هم از حرفهای من مطمئن شدن. رد پای روی برفها بود که از جلوی در پشتی تا جنگل که حدوداً 200 متر جلوتر بود ادامه داشت.
نزدیکترین خونه به خونه ما حدوداً 1 کیلومتر فاصله داشت. بنابراین در این شرایط سرما و تاریکی هیچ کس دوست نداشت داخل جنگل دنبال یک مرد غریبه بگرده. با پلیس تماس گرفتیم. اونها سریع خودشون رو رسوندن. اول به دنبال این بودن که آیا چیزی سرقت شده یا نه. چیزی از خونه کم نشده بود. افسران پلیس رد پا رو تا داخل جنگل دنبال کردند، اما بعد از چند دقیقه برگشتن و گفتن که در 300 متری داخل جنگل رد پا ناپدید شده. جستجو به نتیجه موند و فردا پلیس باز به خونه پدر من اومد. اونا گفتن احتمالاً این شخص سارق بوده و به دنبال سرقت چیزهای با ارزش وارد خونه شده و در همون لحظه شما سر صدا کردین و اون فرار کرده. بعد از اون اتفاق من شب‌های سختی رو پشت سر گذاشتم و عجیب‌ترین چیز برای من خوابی بود که دیدم، چون نه قبل از اون شب و نه تا به امروز خوابی مشابه اون رو ندیدم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودیم. اگر از ویدیو خوشتون اومده لطفاً با دوستانتون به اشتراک بذارین و برای حمایت از ما دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید. موضوعاتی رو که دوست دارین ما در مورد اونها ویدیو بسازیم در کامنت به ما اطلاع بدین.